بفرمایید آقا. به به، اینجا حوزه علمیه است یا حوزه شکمیه؟ شما مطمئنی خودت آخوندی آقا جون؟ بله حاج آقا. اتفاقا از حاج آقا شهیدی هم استفتاء کردم، منافاتی نداره. بفرمایید. اوه این چیه؟ این شل زرد قالب گرفتن. یزید تو، کار علما یا قالب گرفتنه یا قالب کردن. اینم خدمت شما. حاج آقا شهیدی یه بار سر درس اخلاق یه بحث مفصلی رو مطرح کردن که به آشپزی منم ربط داشت. اون که بله، ما هم پای منبر هر آخوندی که نشستیم تش به آشپزی و شکم ختم شد. بالاخره شما دنبال دنیایید یا آخرت؟ حالا ما هم این دو طرف رو گرفتیم که خدای نکرده یه وقت متضرر نشیم. خرمرد رند که میگن همینه دیگه. آقا جان تو طلبه شدم که بیام طلبشم. خب یه طرفش هم ما میگیریم که یه چیزی هم از این سهم امام بیاد تو جیب ما. ببینم توپالی با بیل میریزن تو حلقت که اینجوری گرد و قلمبه شدی؟ توت فرنگیش هم از برم بیارم. برادر من چرا حرفو عوض میکنی؟ توت فرنگی رو ول کن، اصلا ولش کن. الان میرم اکبر آقا رو دو در میکنم، یه راست میرم واسه عمامه گذاری. میخوام برم آخوند شم دیگه. منم میخوام آخوند شم. چه میاره؟ اکبر آقا پاشو اندونه. برادری تا کی میخوای تو این مزرعه بیل بزنی؟ دیگه وقتش خودتو خلاص کنی. اون میریم آخوند میشیم دیگه. هندونه بخور بابا. اکبر آقا جانم، من یه چند روز مرخصی میخوام. چند روز میخوای؟ بسته به کرمت داره. 2 هفته خوبه بابا. 2 هفته بدک نیست. عجب روی داری والا. 1 هفته اومدی کار کردی 2 هفته میخوای بری مرخصی؟ باشه بابا، حالا 3 هفته بده. رو تو برم. میدونی اکبر آقا، مشکلات اقتصادی تو زندگی هر کی مش بزنه تو زندگی من داره غیر میده. میخوام تکلیفمو روشن کنم. بله دیگه، تکلیفت واسه بقیه است، بلا تکلیفت واسه منه. تکلیف شرعی حکم میکنه که آخوند شم. ببین موعظه نکن برای منم منبر نرو. چون لباس فقط تنه نیست، ولی همون آخوند. خب چه غلطی بکنم؟ هیچی، میخوای بری برو بابا جون، ولی عواقبش پا خودته. برو. اکبر آقا احوط آن است که با آخوند جماعت در نیفتی. از ما گفتم بود. باز رفتی منبر واسه من، باز فرصت گیر آوردی رفتی برای من منبر. برو بابا جون، برو به کارت. 2 روز اومده 2 هفته میخواد بره مرخصی. عجب روی دارن مردم. حاج آقا مکارم شیرازی، سلام علیکم. علیکم السلام. آقا براتعلی، اوقاتتون خوش هست؟ نه با اوقاتم تلخه. ببین حاجی، من اومدم اینجا آخوند ولایی بشم مثل خودت. میخوام واسه خودم هر چی میخوام بخورم تا لنگ زور بخوابم، خلاصه آلول کنم. تنها راهشم اینه که بیام اینجا مثل شما آخوند بشم. پس درس دانشگاه چی؟ بابا دانشگاه رفتهاش پشیمونن. طرف فوق لیسانس راننده تاکسیه. ما که سیک هم نداریم، تعویض روغنی هم نمیتونیم واکنیم. تازه اگه آخوند بشم 4 تا مدرک دکترا تو جیبمه. اون هدفی رو که قبلا برا من گفتی چی میشه؟ کدوم هدف؟ الکی چرا حرف میزنی بابا؟ خر من از کرگی دوم نداشت، ولی الان میخوام عمامه بذارم که تو زندگی خرم بره، خرم بیاد، خرشانس باشم، خرپول باشم، خرم برو داشته باشه. پسرم برو قم، بده یکی از علمای قم که هنوز تدریس میکنه برات عمامه بگذاره. گیر عجب آدم خری افتادیم ما. بابا حاجی، ما دل به تو دادیم که ناز کنی، نه اینکه جیگرکی باز کنی. بابا یه عمامه میخوای بچپونی سرمون دیگه. آپولو که نمیخوای هوا کنی. براتعلی، پوشیدن این لباس پوشیدن یک لباس نیست. میدونم بابا، پوشیدن یه لباس نیست، پوشیدن 10 تا لباسه. لباده داره، کباده داره، عبا داره، قبا داره، نمیدونم عمامه داره. خفمون کرد والا. تا حالا 4 تا طاق پارچه خرجش کردم هنوز تموم نشده. این لباس وظیفه سنگینی روی دوش تو میگذاره. آمادگیش رو داری؟ Yes! I am ready! Oh, daddy! فدای چشم سیاه سر چشمم یا شینم که
سر چشمم یا چشم رو. سلام علیکم سینه و سوات. سلام علیکم. تو اینجا چی کار میکنی؟ سرکار خانم افخم تشریف دارن؟ ببینم شما مگه الان روحانی نیستی؟ بله بنده آیت الله العظما شیخ براتلی فرجینی هستم. دامتم هم بالکل برکاتوه. یه روحانی باز چی باید بیاد در خونه یه دختر نامحرم احوالشو بپرسه؟ عجب گیری کردیم ها. احوال کی رو بپرسم؟ اومدم خانم افخم دست ما رو تو هیئت مذاکره بند کنه دیگه. میخوام نظام جمهوری اسلامی رو نجات بدم. بس که شما در جریان مذاکرات نیستی ها. تموم شد رفت پی کارش. حالا شما بفرما پی کارتون. بفرما آقا بفرما. تموم شد رفت پی کارش؟ گفتن تمدید شده که. پس انرژی هسته‌ای چی میشه؟ آقا جان مگه گوشاتون سنگینه؟ گفتم بفرما بدید. ببین پیری به من نپر لب پر میشی. لب تر کنم پرپر میشی یا اگه یه وقتی فکر کردین اول ببند اونو بعدم همچی میزنم رو آسفالت سر بخوری یا مرتی که فتنه پرور. برو پی کارت آقا جان. همین الان میرم پیش مقام عظما همتون رو لو میدم. راپورت همتون رو میدم. اگه این طرفا پیدات بشه شانس آوردی این لباس تنمه. اگه بخوام درش بیارم یه نیم ساعتی طول میکشه وگرنه میزدم اینجا باباتو در میآوردم. فهمیدی یا نه؟ لا اله الا الله. بابا آقا مجید آقا بریم یه دوشی بگیریم. خب میگفتی من دیگه ساکو نیارم تو. بریم خونه ما خالیه. مادرم رفته بازار برای خرید. گرمه؟ بله. گرمه؟ منظورتون متوجه نمیشم. گیر عجب آدم گیجی افتادیم. من آبو دارم میگم. بله. امن آج آقا خیالتون راحته راه. آقا ماجید چه خبر از اخوی؟ آقای رحیمی رفت زندان پول مولا رو چیکار کرد؟ چی آقا؟ برادر من زغالبازی رو بذار کنار. این قاره آفریقا رو که میبینی بنده سیاه کردم. وقتی دوره احمدی نژاد تموم شد برگشت به دامن طبیعت. حالا معاونشو که داعش شما باشه دیگه پلخله. کاش میشد یکی از این کاراگاه هست تو این فیلم ها بیاد بیرون بره تحتوی پرونده داعش ما رو در بیاره خلاصمون کنه. شما کسی رو سراغ ندارید آقا؟ اختیار دارید. دوستان هستن، علما هستن، آیه ایجهی هست. منتها شما خودتون میدونید که باید چیکار کنید که ها؟ بله میدونم. باید توکل کنید. ای بابا قسمت توکلش که کار سخت‌تریه رو بسپارید به بنده. شما توشل بفرمایید. یعنی چی؟ یعنی سر کیسه رو شل بفرمایید. اینجا برای هر چی آخونده هوا پسند